توی این سوال یه شافت داده شده که دو جنسی هست، از جنس فولاد و آلومینیوم. میگه اگر که برای هر قسمت، برای قسمت آبی مسئله قطر رو داریم 30 میلیمتر و تنش مجاز رو داریم 90 مگاپاسکال و قرار قسمت BC قطر 50 میلیمتره و تنش مجاز هم 60 مگاپاسکال هست، تنش مجاز برشی. اگر از تمرکز تنش هم صرف نظر بکنیم، حد اکثر گشت آوری که میشه به این قطعه وارد کرد چقدر هست؟ خب از رابطه تاو مساویه با تی سی جئوم استفاده میکنیم برای هر قسمت. برای قسمت آبی تنش برشی مجاز، تنش در فولاد رو داده 90 مگاپاسکال تنش برشی مجاز رو، پس میذارم 90 ضرب در 10 به توان 6 90 پاسکال 90 میلیون پاسکال برابر با گشت آور ضرب در شعاع قسمت آبی رو داریم 30 میلیمتر قطرشه، پس شعاعش میشه 15 میلیمتر. 15 ضرب در 10 به توان منهای 3 تقسیم بر 1/2 پی آر 4، 15 به توان 4 ضرب در 10 به توان منهای 12. این 15 ضرب در 10 به توان منهای 12 پایین و صورت رو میشه با هم سادهش هم کرد. خب مقدار گشت آور رو میشه از این رابطه به دست آورد. 90 10 به توان 6 ضرب در 3 و 14 ضرب در 15 به توان 4 ضرب در 1 ای منهای 12 تقسیم بر 15 10 به توان منهای 3 و تقسیم بر یه 2 هم لازم داره. تی میشه 476.8 نیوتن متر. خب این مال فولاد. حالا به یا قسمت آبی، حالا قسمت BC رو بریم حساب کنیم. قسمت BC یا قسمت آلومینیوم، تنش مجاز در قسمت آلومینیوم هست 60 مگاپاسکال، 60 ضرب در 10 به توان 6 برابر با گشت آور ضرب در شعاع این قسمت رو داده 50 میلیمتر، پس ضرب در 25 10 به توان منهای 3 تقسیم بر 1/2 پی آر 4 10 به توان منهای 3 10 به توان منهای 12. خب از این رابطه هم میتونیم گشت آوری رو حساب کنیم. گشت آور میشه 60 مگاپاسکال ضرب در 3 و 14 ضرب در 25 به توان 4 ضرب در 1 ضرب در 10 به توان منهای 12 تقسیم بر 25 10 به توان منهای 3 و تقسیم بر 2. مقدار گشت آور می شود 1471.8 نیوتن متر. اما بین این دو تا گشت آوری که به دست اومد، گشت آور قاعدتاً گشت آور کوچکتر میشه جواب ما، چون اگر از این بیشتر گشت آور وارد بکنیم میله فولادی یا میله آبی وارد ناحیه پلاستیک میشه و تنشش از حد مجاز میره بالاتر. پس جواب مسئله می شود گشت آور کوچکتر.